یه چیزی هست که آروم آروم، نه با سر و صدا، نه با درد، داره انرژی، تمرکز، انگیزه و حتی احترام به خودتو میخوره. نه چون آدم ضعیفی، نه چون اراده نداری، بلکه چون مغزت داره به یه پاداش راحت شرطی میشه. پاداشی که هیچ زحمتی نمیخواد، ولی بهاش آینده توئه. این حرف قرار نیست لهت کنه، قرار نیست سرزنشت کنه. این فقط یه بیدار باشه برای قبل از این که بفهمی چرا دیگه حال شروع هیچ چیزی رو نداری. ببین، خودارضایی برای خیلی‌ها یه راه فراره. فرار از استرس، فرار از تنهایی، فرار از کارایی که میترسن شروعش کنن. اولش کوچیکه، اما یهو میبینی تبدیل شده به یه چرخه. تنهایی، خستگی، فشار ذهنی، خودارضایی، احساس گناه، دوباره همون تنهایی. و اینجاست که خرابکاری شروع میشه. چون این کار معمولاً با فیلم‌های پورن همراهه و پورن کاری با مغزت میکنه که خودت هم اولش نمیفهمی. دوباره و دوباره دوپامین میریزه بدون اینکه تو واقعاً کاری کرده باشی. مغزت یاد میگیره پاداش راحت بگیره. یعنی چی؟ یعنی وقتی میخوای درس بخونی، ورزش کنی، هدفی رو شروع کنی، مغزت میگه برای چی این همه سختی؟ بیا دوپامین مفتی. و اینجوری کم کم انگیزت خشک میشه، تمرکزت کمتر میشه، اعتماد به نفست سقوط میکنه، انرژیت پایین میاد، حتی روابطت واقعی برات جذابیتش از دست میده. تو فکر میکنی فقط یه کار ساده است، ولی در اصل داری مغزتو شرطی میکنی که هی راه آسون رو انتخاب کنه. و کسی که همیشه راه آسون رو میره هیچ وقت نسخه قوی تر خودش رو نمیسازه. از اون بدتر بعدش احساس گناه میاد. اون حس مسخره‌ای که میگه باز خرابش کردی. و همون حس باعث میشه دوباره بری سمتش. این چرخه قشنگ میتونه یه زندگی کامل رو بخوره، اما این پایان داستان نیست. خب حالا راه حل واقعی چیه؟ نه قولنامه میخواد، نه برنامه‌های عجیب، نه اراده فولادی، فقط یک تغییر. جایگزین بساز، نه جنگ. هر وقت هوسش اومد نخوای باهاش بجنگی، چون هرچی بیشتر مقاومت کنی قوی‌تر میشه. در عوض ذهن رو پرت کن به یک کار سریع و قابل انجام. 20 تا شنا، 10 تا نفس عمیق، دوش سریع، بیرون رفتن از اتاق، یا حتی فقط عوض کردن فضا و نشستن جای دیگه. چیزی به اسم هوس فقط 30 تا 60 ثانیه عمر داره. اگه تو اون لحظه پاشو یه کار ساده بکنی میره. تو اینجوری چرخه مغزتو میشکنی. و نکته مهم، از تنهایی و بیکاری فرار کن. این دوتا بنزین این عادتن. تا مشغول باشی 70% مسیر رو رفتی. و مهمتر از همه، خودتو جرأت بده ببخشی. هر بار لغزش کردی فکر نکن تموم شد. این یه پروسه است. و تو همون لحظه‌ای که تلاش دوباره رو شروع کنی، از 80% آدم‌ها جلوتر هستی. تو سزاوار زندگی هستی که دستای پر از انرژی، ذهن شفاف و قلب پر از اعتماد به نفس داره. نه زندگی که چند دقیقه لذت آیندت را ازت بگیره. شروع کن امروز، همین الان. نه برای اینکه کامل شی، برای اینکه هر روز یه نسخه قوی تر از خودت بسازی.